بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفی و سلام علی عباده الذین اصطفی. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما حاضر هستم. همچنین ما در مورد آداب سلام کردن صحبت میکنیم که چون واقعا مهمه و به همین خاطره که آداب بسیاری داره که ما باید هر انسان مسلمانی از این آداب با خبر بشه و بدونه. از دیگر آداب سلام کردن عدم تشبه به غیر مسلمان هست در سلام کردن. یعنی ما سعی کنیم که در نحوه سلام کردنمون مثل کفار نباشیم، مثل غیر مسلمان نباشیم. اونها باید از ما یاد بگیرن، نه ما باید تقلید اونها بکنیم و مثل اونها بشیم. در اسلام مکروهه که انسان با انگشتان یا با دست سلام بکنه. مثل امروزه مثلا فقط دستی بلند میکنه یا اینطوری اشاره میکنه. نه، این تشبه به غیر مسلمان است. پس هرگز درست نیست که انسان با اشاره سلام بکنه مگر هنگام ضرورت. مانند اینه که وقتی شما سلام یکی میکنید اون شخص خیلی دوره و صدای شما هم نمیشنوه. اینجاست که شما با زبان خودتون سلام میکنید و دستم بلند میکنید، اشاره میکنید. یا امروزه که ماشین هست و بوق اینا، مثلا بوق میزنه یعنی دلیل برای که سلام میکنه. نه، شما بوق که میزنید دستم بلند بکن، السلام علیکم و رحمت الله، بوقت هم بزن که متوجه بشه که شما سلامش کردید. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم نهی فرمودن از سلام کردن با انگشتان و با کف دست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که لیس منا من تشبه بغیرنا لا تشبهوا بالیهود ولا بالنصارى فان تسلیم اليهود الاشاره بالاصابع و تسلیم النصارى الاشاره بالاکف. میگه از جمله ما نیست کسی که خودش رو تشبیه بکنه یا به رنگ دیگران در بیاره، مثل دیگران بشه، مثل غیر مسلمان بشه. هرگز خودتون رو شبیه یهود نکنید و همچنین شبیه نصارا نکنید، زیرا سلام کردن یهود اشاره با انگشتان هست و سلام کردن نصارا اشاره با کف دست است. و همچنین رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند تسلیم الرجل باصبع واحده یشیر بها فعل الیهود. میگه کسی که مردی که سلام میکنه با انگشتش یک با یک انگشتش اشاره میکنه، این فعل یهود است، این عمل یهود است و هرگز شما این کار انجام ندید، زیرا عمل یهود است. و در حدیث من تشبه به قوم فهو من، کسی که خودش رو شبیه قوم دیگری بکنه مثل اوناست، فرقی نمیکنه. یعنی در اعمال رفتارشون مثل خودشون شبیه اونها بکنه. از دیگر آداب سلام کردن دوری جستن از سلام اموات است. سلام اموات یعنی کسانی که مردن چگونه است؟ مانندی که ما بگوییم علیک السلام یا فلان، علیک السلام یا فلان. این درست نیست. این سلام بر مردگان است. بلکه ما باید بگیم السلام علیک یا فلان، السلام علیک یا فلان. وقتی که میخوایم اینطوری سلام بکنیم میگیم السلام علیک یا فلان، نمیگیم علیک السلام یا فلان. علیک السلام یا فلان این تحیت مردگان هست، سلام مردگان هست. میگه شخصی نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم اومد و گفتند که علیک السلام یا رسول الله. دقت کنید، علیک السلام یا رسول الله. رسول خدا در جواب به او فرمودند که لا تقل علیک السلام فان علیک السلام تحیت الموتى. نگو سلام بر تو باد، علیک السلام بر تو سلام باد.
فإن علیک السلام، زیرا علیک السلام وقتی شما بگید این درود مردگان و سلام مردگان هست. بر مردگان این گونه سلام میکنند، بهش میگن علیک السلام. اما بر زندگان میگیم السلام علیک، السلام علیک. پس علیک السلام، اگر ما علیک رو بر سلام تقدیم بداریم، این جزو تحیت و درود مردگان است. هر دیگر آداب سلام اینه که اگر گروهی باشند و یکی سلام کرد، سلام کردن این شخص کفایت میکنه از اون جماعت. یعنی اگر گروهی اومدن نزد شخصی و یکی اومد سلام کرد، کافی است. رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند که یجزی عن الجماعه اذا مروا ان یسلم احدهم و یجزی عن الجلوس ان یرد احدهم. میگه جماعتی که از جای عبور میکنند کافیه یکی از اونها سلام بکنه و جماعتی هم که نشستن کافیه که یکی جواب بده. از دیگر آداب سلام کردن اینه که انسان مسلمان وقتی که وارد خونه خودش میشه بر اهل بیتش، بر همسرش و فرزندان سلام بکنه هنگام ورود به منزل. اگر کسی در خانه نبود بر خودش سلام میکنه. خداوند در قرآن کریم میفرماید فاذا دخلتم بیوتا فسلموا علی انفسکم تحیة من عند الله مبارکة طیبه. میگه وقتی که وارد خونه های شدید فسلموا علی انفسکم، بر خودتون سلام بکنید، سلامی از جانب خداوند که مبارک و طیبه هستش. انس ابن مالک رضی الله عنه، رسول خدا به انس فرمودند که یا بنی اذا دخلت على اهلك فسلم یکن سلامک برکة علیک و علی اهل بیتک. فرمایش رسول الله صلی الله علیه و آله به انس ابن مالک بود که فرمودند ای بنی یا بنی، یعنی ای فرزند من. به انس خطاب می‌فرمایند رسول الله اذا دخلت على اهلك، وقتی که تو بر اهلت وارد شدی، بر اهل خانه‌ات وارد شدی، تو خونه‌ات رفتی، فسلم، سلام بکن بر اونها. یکن سلامک، که این سلام تو برکتون علیک و علی، برکتی است بر خودت و بر اهل بیتت. پس سلام کردن چه برکت است. یعنی وقتی شما سلام میکنید به خونه که میرید، بر همسرت، فرزندان سلامشون میکنی، انگار برکت تو خونه وارد میشه. امروزه بسیاری از ما اصلا وارد خونه که میشیم اصلا نه تبسمی، نه لبخندی، نه سلامی، فقط انگار که یه میرغضبی وارد خونه میشه و با اخم و تخم و با بدخلقی و با حالا بعضی وقتا ممکنه با سر و صدا وارد خونه میشه. حالا اگر خصوصا اگر خوراکم دیگه آماده نباشه، دیگه جار و جنجال اینا زیاد ممکنه بشه و جر و دعوا بشه. این گونه ما نباشیم، سعی کنیم که خوشرو باشیم با اهل خانه، با فرزندانمون، بد رفتاری نکنیم، به اونها سلام بکنیم، اونها رو بغل کنیم، ببوسیمشون. این خیلی تأثیر داره روی روحیه فرزندانمون. از دیگر آداب سلام کردن اینه که انسان سلام میکنه کوچکتر بر بزرگتر و تعداد کمتر بر تعداد بیشتر و سواره بر پیاده. این آداب اسلامی است. این اگر شخصی یا فردی با عبور میکرد، با چند نفر ملاقات کرد، اون
اون که فردی است سلام میکنه بر اون گروه، یا مجموعه‌ای بودن که با مجموعه‌ای که بزرگتر بود، پس اون مجموعه‌ای که کمتره سلام میکنه بر مجموعه‌ای که بیشتره. اگر بچه کوچیکی با بزرگتر از خودش برخورد کرد، اونی که کوچکتره شروع میکنه به سلام کردن. اگر سواره بر پیاده عبور کرد، اون که سواره است شروع میکنه به سلام کردن. و کسی که پیاده داره میره سلام میکنه بر کسی که نشسته یا بر کسی که وایستاده، و کسی که وایستاده سلام میکنه بر کسی که نشسته. و همه اینها کسی که سوار بر ماشینه یا بر دوچرخه سلام میکنه بر کسی که پیاده داره میره یا نشسته. همه اینها رسول خدا صلی الله علیه و سلم دستور دادند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که لیسلم الراکب علی الراجل ولیسلم الراجل علی القائد ولیسلم الاقل علی الاکثر فمن اجاب السلام فهو له ومن لم يجب فلا شيء له. و قال صلی الله علیه و سلم یسلم الصغیر علی الکبیر والمار علی القائد والقلیل علی الکثیر. در جای دیگر میفرمایند که یسلم الفارس علی الماشی والماشی علی القائم والقلیل علی الکثیر. این نحوه سلام کردن است. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که کسی که سواره است بر پیاده و کسی که پیاده است بر نشسته و کسی که کمتر بر بیشتر سلام میکنه. میگه کسی که سلام داد اجر و پاداش داره، کسی که جواب نداد چیزی بر اون نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که یسلم الصغیر علی الکبیر، کسی که کوچیک بر بزرگتر سلام میکنه و کسی که پیاده است بر نشسته سلام میکنه و کسی که یا کمتر هستن بر بیشتر سلام میکنه. در جای دیگر میگه یسلم الفارس علی الماشی، کسی که سواره است بر پیاده سلام میکنه و پیاده بر ایستاده و تعداد کمتر بر بیشتر. پس این نحوه سلام کردن است. از دیگر آداب سلام کردن پایین آوردن صدا به سلام کردن. اگر جایی اومدی و وارد شدی که افراد خوابیده بودن و شما یواش سلام میکنید تا اینکه اون کسانی که خوابیدند منزعج نشن و ناراحت نشن، و شما با این کارتون هم سلام کردید بر کسانی که بیدار هستند و همینی که دیگران رو ناراحت نکرد، اونایی که خواب هستند. و این فعل رسول خدا صلی الله علیه و سلم هستش که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث اومده که کان یدخل من اللیل فیسلم تسلیما لا یوقظ النائم و یسمع الیقظان. میگه رسول خدا صلی الله علیه و وقتی شب وارد میشد سلامی میدادند که کسی که خواب بود بیدار نمیشد و کسی که بیدار بود میشنوید. از دیگر آداب سلام کردن اینه که هرگز ما هنگام قضای حاجت سلام نکنیم. وقتی ما جای عبور میکنیم یکی داره قضای حاجت میکنه، هرگز درست نیست که شما بر او سلام بکنید. و اگر این شخص اشتباه کرد و سلام کرد، اون کسی که داره این کار میکنه و ادرار یا مدفوع میکنه هرگز جایز نیست که جواب سلام رو بدهد. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم شخصی بر او سلام کرد در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم قضای حاجت میکردند. رسول خدا صلی الله علیه و سلم هرگز جواب او رو ندادند و بعد از انتها از قضای حاجت گفتن فرمودند که انی کرهت ان اذکر الله عز وجل الا علی طهر. من دوست نداشتم که ذکر خدا بکنم در حالی که بر طهارت نبودم، داشتم قضای حاجت میکردم و این خوب نبود که من بیام سلام بکنم، جواب سلام بدم.
از دیگر آداب سلام کردن، تکرار کردن سلام اگر بین شما و بین برادر مسلمان چیزی حائل شد یا مانع شد. مثلا شما داشتید میرفتید با برادر مسلمانت یا با کسی ملاقات میکردید و یه مرتبه یه ماشینی رد شد و بین شما بین او فاصله انداخت، یا درختی یا دیواری. اینجا شایسته است که شما دوباره بر او سلام بکنید، زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا اصطحب رجلان مسلمان فحال بینهما شجر او حجر او مدر فلیسلم احدهما علی الاخر و یتبادر السلام. میگه وقتی که دو تا برادر مسلمان با همدیگر ملاقات میکردند و بین اونها حالا درختی یا سنگی یا خونه‌ای یا دیواری مانع شد، فلیسلم احدهما علی الاخر و یتبادر السلام، پس یکی از اونها بر دیگری سلام بکنه و دوباره شروع بکنن به سلام کردن. یعنی انگار دوباره از نو شما دارید هم دیگر رو ملاقات میکنید. از دیگر آداب سلام کردن مستحب بودن ابلاغ سلام از شخصی به شخص دیگر. مثلا حالا چطوری مثلا بگیم، شما کسی رو ملاقات میکنید، با شما سلام میکنه، میگه فلان رو میشناسید؟ بله، سلامشو برسون. مثلا با دوستت مقابله میکنی، دیدار میکنی، از پدرش، از عموش، از کسی دیگر سراغ میگیری، یا با دوستت از دوست دیگری سوال میکنی یا از پدر سراغ میگیری، پدر چطوره، مثلا عمو چطوره، دایی چطوره. خب به اونها سلام برسون. این مستحبه که شما سلام این شخص رو به اون طرفی که شما را مأمور کرده که سلام برسونید، سلام رو برسونید، زیرا این سبب تألیف قلوب میشه. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم به حضرت عایشه فرمودن ان جبریل یقرأ علیک السلام. حضرت ای عایشه، به درستی که جبرائیل بر تو سلام میفرستد و درود میفرستد. حضرت عایشه فرمودن و علیه السلام و رحمت الله، بر او سلام باد و رحمت خداوند همچنین. و شخصی اومد نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم و گفتند که ان ابی یقرئک السلام، پدر من بر تو سلام میفرستد رسول خدا. فقال له علیک و علی ابیک السلام، بر تو و بر پدرت سلام و درود باد. همچنین از دیگر، حالا یک دو تا چیز دیگه مونده در مورد سلام کردن که ما اینا را هم بگیم بهتره. سلام کردن هنگام دخول مجلس و خارج شدن از مجلس. جایی وارد میشی سلام میکنی، میخوای خارج بشی بازم سلام میکنی. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که وقتی یک از شما وارد مجلس شد سلام بکنه و وقتی خواست که بره بیرون هم بازم سلام بکنه. هرگز از دیگر آداب سلام هرگز ناراحت نشو کسی اگر جواب سلام شما را نداد. یعنی وقتی که شما سلام میکنید کسی جواب سلام شما داد، این ناراحتی نداره و نمیخواد شما ناراحت بشید، زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که اگر کسی سلام کسی کرد و جوابش نداد، ملائکه جواب سلام او را میدن. زیرا سلام یا السلام اسمی از اسمای خداوند است و خداوند در زمین گذاشته و بین خودتون انتشار میدید. و پیامبر صلی الله علیه و میفرمایند که وقتی که شخصی اومد و بر گروهی سلام کرد، اگر جواب دادند این فضل و درجه است برای اونها، و اگر جواب ندادند کسی جواب میده که بهتر از اونها و پاکتر از اونها هستند. پس این ناراحتی نداره. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که این گونه عمل بکنیم. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.